اگه بدونی کدو سوخاری چه طعم لذت بخشی داره، دیگه کدوهاتو سرخ نمی‌کنی. قبل از هر چیزی دکمه سابسکرایب و زنگوله رو بزنید تا بریم سراغ آموزش امروزمون. 4 عدد کدو رو مثل فیلم برش بدید. داخل هر کدو یه خلال چوبی بزنید و توی سینی بچینید. روش کمی نمک بریزید و 10 دقیقه کنار بذارید. تو این فاصله یه پیمانه پنیر، یه پیمانه پودر سوخاری، مقداری آبیشن و پودر سیر رو با هم مخلوط کنید. کدوها رو با دستمال خشک کنید. اگه از این آموزش بعداً میخوای استفاده کنی، حتما دکمه سابسکرایب رو بزن تا بتونی به راحتی دوباره پیداش کنی. ابتدا داخل آرد سفید، بعد داخل تخم مرغ و در آخر داخل مواد سوخاری بغلتونید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. کف سینی فر کاغذ نسوز بذارید و کدوها رو بچینید. 20 دقیقه داخل فر 180 درجه بذارید. بفرمایید کدو سوخاری فوق‌العاده لذیذمون آماده است. با سس مایونز سرو کنید که خیلی خوردنی تر میشه. نوش جان. برای حمایت از ما کافیه فقط ویدئومون رو لایک کنید و با زدن دکمه سابسکرایب و عضو شدن در کانالمون فوراً از ویدئوهای جدیدمون با خبر بشید.